هیئت رئیسه مجلس عراق کمیته ویژه‌ای را برای پیگیری و نظارت بر ارائه خدمات به زائران اربعین امام حسین علیه السلام تشکیل می‌دهد. به گزارش همکارم در این زمینه توجه فرمایید. ریاست پارلمان عراق از تشکیل یک کمیته ویژه پارلمانی به ریاست علی جاسم الحمیداوی رئیس کمیته خدمات پارلمانی و عضویت 8 نماینده دیگر با هدف نظارت میدانی بر خدمات ارائه شده به زائران اربعین حسینی خبر داد. به گزارش خبرگزاری اخبار شیعه، این کمیته که به منظور ارائه بهترین خدمات ممکن در ایام اربعین راه اندازی شده بر خدمات ارائه شده به زائران اربعین حسینی نظارت و کلیه امور مربوط به آن را پیگیری و ارزیابی خواهند کرد. این کمیته بازدیدهای میدانی و مستمر از مناطق و استانهای مختلف عراق که زائران از آنجا عبور می کنند انجام خواهد داد تا از در دسترس بودن نیازهای اولیه مانند آب، غذا و خدمات پزشکی، همچنین اجرای مطلوب طرح‌ها و اقدامات صورت گرفته و ایمنی و آسایش زائران اطمینان حاصل کنند. علی الحمیداوی تأکید کرد که این کمیته برای پیگیری تمام جنبه‌های خدمات ارائه شده و اطمینان از آمادگی زیرساخت‌ها و واکنش سازمان‌های مربوطه به هر شرایط اضطراری که ممکن است رخ دهد به صورت شبانه روزی فعالیت خواهد کرد. وی در ادامه افزود این کمیته با تمامی ارگان‌های دولتی و محلی و موکب‌های حسینی همکاری خواهد کرد تا بهترین خدمات ممکن به زائران ارائه شود. این اقدام‌ها در چارچوب تدارکات فشرده است که کشور عراق برای پذیرایی از میلیون‌ها زائر که برای بزرگداشت اربعین امام حسین علیه السلام به شهر مقدس کربلا مشرف می‌شوند انجام می‌شود. زیارت اربعین حسینی یکی از بزرگترین اجتماعات مذهبی در جهان محسوب می شود، چرا که میلیون ها نفر از محبان اهل بیت از داخل و خارج عراق گرد هم می آیند تا در بزرگداشت این مناسبت شرکت کنند. الحمیداوی همچنین گفت که این کمیته گزارش های دوره‌ای خود را در مورد پیشرفت کار و سطح خدمات ارائه شده به ریاست پارلمان ارائه خواهد کرد و بر اهمیت همکاری همه دست‌اندرکاران برای موفقیت همه جانبه این زیارت و اطمینان از آسایش و ایمنی زائران تأکید کرد. وی با قدردانی از تلاش‌های همه مجموعه‌های زیرفت خواستار هماهنگی و همکاری بیشتر برای فراهم کردن محیطی امن و راحت برای زائران حسینی شد که این امن نشان دهنده روحیه همبستگی و فداکاری در خدمت امام حسین علیه السلام است.